قما و دوستای گل سلام. امروز کست میخوایم سیمنه تاپیک کست درباره کامیابی گپ دیم. سلسله رفلکشنی از ماست موجوده تصورات از ما درباره کامیابی چیز است. ما در زی استیج لایف کست درباره کامیابی چطور سوچنم، کامیابی کست چطور دیفاین کنم. اصل ما میخواستم درباره یک موضوع دیگه کست در زی ویدیو کست گپ دیم، لیکن دیروز کست یک تنه دوست کست مرا میسیج کردد منیزو کست یک لینکی یک فیسبوک پوستی یک شخص در نام زرک میر قد از ما شیر کرده بود که منیزو کست او در خلاف یازرگوی کویتا کست که چند گواه کست لکایی کرده بود. ما گفتم که می سیمنه تاپیکی که ما درباره کامیابی گپ میزنم تقریبا جواب امزی شخص را کست هم منیش میدم. زو خاطر ما کست گفتم اردو شیر کست کمباین کنم. خب کست موری طرفی تاپیک خو کست سیمنه تاپیک کست ما میخوایم بگم کدام موضوع است. موضوع است که ما چطور یگو کار را که ما منی یا فر مثال یگو کاریر را که پرسو منی یا فر مثال یگو اسکیل سیت را که ما پرسو منی امور مطلب ما چطور میجرمنت کنی امور کست چطور چیزش کنه تمامی خبر است. اگر فر مثال تو میخوانی گو چیز پس مردم گه خو که تو که یک هنر را یاد گرفتی یا فر مثال یک اسکیل سیت را یاد گرفتی یا فر مثال کست تو یگو دیگری گرفتی رفتی خواندی یگو دیگری حاصل کردی مثلا 2 سال کالج تیر کردی یا مثلا یک چند سال در یونیورسیتی تیر کردی یا یک چند سال تو دگو اداره تیر کردی یا تو علم که حاصل کردی تجربه که تو حاصل کردی. عموما میجر ازور کست مود منی دو چیز کست مردم میزنه، یک رتبه مقام که تو میگیری، یک پاور که تو میده، یک آفیس که یک استیتس هست که مطلب ترجمه میشه یا ترنسلیت میشه در یک سوشل استیتس هم کست. یک مردمایی تر میجر نه و دویم کست پی سکیل است. تو نفر مثال میگه خو یا آفیس که تو هولد نه یا پوزیشن که تو هولد نه یا اسکیل که تو یاد گرفته یا فرانسال دیگری که تو گرفته یک کست تو چقدر ریترن میده، یک کست تو چقدر سیلری میده یا تو چقدر از اینکم داره. اردوزی چیزا امپورتنت است. ما کست ناره کم اهمیت خیال نمونم. هم سوشل استیتس امپورتنت است، هم پیسه امپورتنت است. چرا که مطلب لایف انسان کست بله مزید تقریبا چیزا دیپند بله من یک معاشرتی چیزا منه. خب این است ذاتی بینیفیتس که مطلب تو میگیری دنوان سیلری که تو میگیری یا تنخواه که تو میگیری یا پیسه که تو میگیری دیترمین منه که تو چطور اولی میشنی، چطور گاڑی میگیری، چطور کالا مبشی، چطور خوراک مخوری، سوشل استیتس تو دیترمین نه که تو قد کدام سوشل گروپس تابال میشی. کلاس وار ریل است. خب معلوم داره که مردمات تمامی کوشش نکی اگر تو اگر فر مثال کستا منی لوور کلاس است تو کوشش نه منی میڈل کلاس بای اگر میڈل کلاس تو کوشش نه منی اپر کلاس کستا بای منی اشرافیه بای. خب معلوم داره یک ریال استرگل است. ما نه کست انکار نمونم نه کست، لیکن اینا تمامیش کست یک ذاتی فایده است. امروز که ما میخوایم یک اکسپکت کامیابی که ما دوباره یک چیز که گپ داریم وہ است که یگو دیگری که انسان حاصل منه یا فر مثال تو یگو تجربه که تو حاصل منه یگو د اداره که تو ټایم خو سپند منه آیا ارزش زور کسته واقعی صرف د صورت مانیټری یا د صورت پیسه والا کسته ریټرن مو توخ کنی و سوشل استیتس توخ کنی آیا می کسته کافی است یا نه مو کسته و اکسپکت دیگرم تو کنه و اکسپکت دیگه است که و امپکت یزو د بله معاشره است، امپکت یزو کسته بله مردم است. خب در طور مثال ما کسته شما مثال میدم. فرض کو که شما کسته میخواین که یک رایتر تیار شنین. خب حقیقت گوی است که زندگی رایترها کسته آسان نیست، خاص طور پر در دوری سوشل میڈیا که هر کس مطلب پوست کدم وره تو میتنی بوری مریضی که تو یک تنه خوب رایتر جوشنه تو باید کسته بوری شاید صدها دنه هزارها دنه کتاب بخانی، هزارها آورز تو اسپیند کنی علاوه خاندو که تو لکایی کنی، پریکٹس کنی تاکه تو یک اسٹیج بیرسی که واقعی مطلب تو یک کمپریهنسیف یگو چیز لکایی کنی که مطلب یگو کم جامع باشه، کم روا باشه، آیدیا کسته تو فلوینتلی گفته بیتنی، یک نو آیدیا گرفته بیتنی، مختلف چیزار تو کنیکشن داده باشه. قد یک نو چیم کسته قد فرش آی تو معاشره توخ کده باید مسائل شرطو بیتنی گفته بیتنی سولوشن پاسیبل سولوشن چی بیتنی
گفته بیتنه برای ازی هم بسیار دیپ خواندو میخواه، مسلسل خواندو میخواه، هم مسلسل لیکای میخواه، پرکتیس میخواه. تو باید هزارها سفر تو سیاه کنی، هزارها آورز تو باید سپیند کنی تاکه لیکایی تو منیش کسته امو قز نکار باید، امو قز مطلب منیشی چیزا باید که تو در روانی یک قبر یک مسائل کسته گفته بیتنه. پس وقتی که هزارها آورز تو منی سپیندی، هزارها آورز برای لیکایی، هزارها آورز برای خواندو کسته که اگر تو بوری دمانی ایکو ٹیکنیکل ڈگری ازو بگیری خو معلوم دارم قصد ٹائم تی سپینڈ کنی ایکو ٹیکنیکل ڈگری بگیری خو ریٹرن ازو هم مانیتری هم د سوشل استیٹس تو بسیار زیاد فرق نه. لیکن منی لکایی وقتی که تو نیگو چیز که تو لکایی نی شاید بسیار کم آدم کست اور بیخانه و مانیتری لیول ازو کست یعنی مانیتری ریترن ازو یعنی در صورت پیسه ریترن ازو شاید بریز تو کست زیرو باشه و همه در کست سوشل استیتس شاید مردم ها تو رو خنده کنه تخمره کنه بگه یار تایم خورتو برای چی چیزا کست تو سپیند نکی مطلب منی زندگی استویج بهبود نمایی رای چی نرمال. اگر تو کامیاب شن که مطلب گوتنه تر آیدیا بایری که فول بریک ترو که مطلب ورطو وقت او سلام کنی که رو بگیری در صورت یکو یا کنیم ست دو ست سی ست چند ست پیج کسته ورو در صورت یک کتاب رو پبلیش کنی که واقعی کسته او فروخت هم داشته باشه که مطلب تو یک سوشل استیتس هم بیده کم تو رو مانیتری ویلیو هم اگر دبری ازو کسته تو رو بیده شاید ریترن ازو کسته در مقابل ازو بسیار کم باشه که اگر تو مثلا مور یگو انجینیرینگ میخوانی مثلا تو مور میری چیزا کسته میخوانی مدیکل تو میخوانی یا فرمسال گو فیلدی دیگه کسته تو منیز میخوانی امی تر کسته کلچرل ورکس در صورتی آرت است، در صورتی پینتینگ است، یا فرمسال کسته در صورتی میوزیک است، یا فرمسال کسته در صورتی دیگه فارما است. تمامی مخابری که مطلب کانسپتی هنگری آرتیست کسته تمامی دادینچه و امی تر ساینس هم است. وقتی که تو تمامی فیلد ریسرچ موری تو که ریسرچ تو باید years خور تو سپیند کنی تاکه تو آخر از منیزو یک ودن پیپر کسته برو بدر کنی و منیزو صرف چند محدود مخصوص آدمایی که سپیشلایز دست منیزو فیلد اینترست ازو میشه. اکثر مردم ها کسته نه دوباره ریسرچ خبر میشه نه دوباره کار خبر میشه. پس مانیتری ریترن ازی الان که باوجود هایلی تکنیکل سکیلز هایلی سپیشلایز نالج کسته مانیتری ریترن چی سوشل استیتس والا ریترن چی بسیار کسته در مقابل ازو تو میتنی فول یکو ریزه لیول کسته چیزا کنی فول ده کم تایم کسته بوری یکو چیز سپیند کنی و گو تکنیکل سکیلز بگیری که دیماند ازو کسته زیاد است مطلب مارکت دیماند ازو کسته زیاد باشه و ریترنش بنی ازو کسته مانیتری بری تو زیاد باشه. وقتی که انسان در زیست چیز مرسه خوب معلوم داره تو مطلب کلکولیشن مونی یاره که مطلب منی ازی کسته فایده کدام سکسس مطلب ما کدام تایپ میشر کنم ما ور کسته دبله امپکت ازی دبله معاشره بله لایف بله ذهن بله سوچ دیگه کسته ما ور چور کنم یا ور کسته ما کسته برای بهتری بهبودی ذاتی زندگی از خود که مطلب کنم کدام از نکسته برای از نکسته امپورتنت است. خب این پیش ازی که ما جواب بدم بوری کسته می پوست دودنه که خلاف حاضرش تعمیر اول یک توخ کنی یک اوورویوش کنی از بعد پس کسته جواب ازیر شاید خودون چو مام کسته برای خود کسته گفته بیتنین و ما تیم دزی پوزیشن میشم که من برای شما کسته کو جواب بگم که شاید برای شما کسته کم لاجیکل بلگه. خب یگو شخص است در نام زرک میر یقین که ما یر کسته نمیشناسم و مطابقی چیزا کسته رفته در گو اسلامیه های سکول کسته رفته ما خبر نیم که مطابقی کسته چی قز شعوری لیول چی واقعی چی قز است خاندوش چی است لیکن از لکایش که ما خاندم لکایی ازی کسته پیش از ما کسته مطابق این قسطی 50 کسته شال که یاده که مطابق منیزی لکایی کرده و یک دیگهش کسته 51 شر که ما مطابق می دو دنر که ما منیزی کسته خاندم منیزی کسته چند گپ کسته درباره آزر لکایی و اردو پوست چی پر از تعصب است. پر از تعصبی دو رنگ والا تعصب یک مذهبی تعصب و یک نسلی تعصب اردوش کسته منیزی فول برملا کسته اظهار میشه.
خب ما اول موریم گواش میگه بس ما کسته موگم مطلب یک چیزی از خود خورم میگم ریسپانس از خود خورم میگم که مطلب چوایس از خود خورم که ما مطلب پیش از ما مطلب وقت که ما میخوانم پیش از ما مطلب دو چوایس است بلکه ما چوایس کسته اول میگم یک چوایس است که ما برم جواب زیر کسته در اردو امی که مطلب اعتراضات که در جواب زیر کسته لیکایی کنم خب و اور کس دبله فیسبوک رو پست کنم یا مطلب گو ویدیو جور کنم در اردو لیکای بگم کس دبرش کس چیزه خب کار آسان است مطلب ریز مو کس زیاد تایم کنزیوم نمونه لیکن ما کس دایر صرف نظر نمازی وجه زی است یک شخص است که لیکایی زی بریز ما کس از لیکایی کده از انالیسیس کده زیادتر یک پریشان حال شخص معلوم میشه که مطلب مو پریشان گویی مونه درام د ذهنش که پریشانی است پریشانی خرکسته لیکایی واقعی ما در نظر از لیکایی شکسته تو بگه گو لیکایی باشه که مطلب واقعی یگو چیزا داشته باشه ما نمیخوایم دیگرید کنیم که آدم رو ما مطلب د ذهن از ما مطلب مد از ما چطور میلگه مطلب واقعی مطلب ما تایم سپند کردم ارزشم زور نداشت که ما مطلب میخواندم این تصادق بگم چرا یک یا گویی یک پریشان گویی یک پریشان شخص در نظر از ما اما از لحاظ لیکایی است امزو خاطر ما مناسب خیال نکردم که ما لیکایی کنم دوم وجهش است که یک آدمی که پریشان است ذهنش پریشان است و یک نسلی تعصبات و یک مذهبی تعصبات درو کسته درو در صورت پریشانی از خود کسته و پیش بونه تاکي نامشي گفتش نه تا که مطلب خود شي بگو مطرح چیزش نه اگر ما رو دوبارهش لیکایی کنم یا دوباره ویدیو گپ چیزا کنم بس ما ور کست چکارم که برای یک مثل یک بلندگو ور جوړم شم ما ور یک پلیټفارم کست فرام ما ور کست مو پریشانی زور کست ما تبلیغ شرمون ما ور کست ادورتایز نو فری برایش کست ور یک شخصی که اهم نیه اور کست ما امپورتنت جور انزو خاطر کست ما ایگنور کنم لیکن ویدیو ما جور کردم که ما دازرگی درو جورنم چیزان وجه زی که مطلب ما دازرگی جورنم وجه زی که ما ذکر شر کردم وجه زی که نال ما مورم نمیخ موگم یک چند پوینت زیر کست منشنم تا که مطلب ایترنشنه که شما بگن یار تو گبای که او گفتت تو گبای زور منشنید نکده انالایزید نکده تو کست خالی یک بلیم کست بر یک شخص انداختی و بالش ده گفته از نه پروتکت داده بالش درافت کسته نه ما میخوایم کست رو منشنم کنم چیزا و ریزنم که ما دازرگی اونم بس خاطر زی که پیغام از ما برای جوانای از ماست پیغام از ما کسته برای ما نمیخوایم قد یک شخص دیگر اهم اختیار کنم اهمیت ما میخوایم اینجا بدم جوانای بدم و اونار الرت کنم که فرض مثال اگر شما هر چیز را که مونین یگو کار که مونین یگو چیزر که مونی زندگی که میگرین اگر شما صرف ذاتی فایده خورزو کسته توخ کنم که ما دیسکشن کامل بیر که مدرش اگر شما صرف مانیتری ویلیو زور کسته توخ کنین مانیتری ریترن یا مت سوشال استیتس زور شما رو میده شما اونی چیزا اگر شما توخ کنین در مقابل شکست دیگه افرادی که واقعی صلاحیت و قدرت قدر شما نیه اونا ما تعصبای خور کست دبلی ذهنای شما کست خاط سوار کرد اونا کست میتونه معاشری ازرر کست منیزی کلان لیوان نقصان بده که نقصان از او پیش رفته ده اولادایشون مرسن امیتر که متمو 20 سال کست نقصان شروع کردی بال کردی خب امزو خاطر کست ای مقصد ازی برای جوانای از ماست خب که تو خنال مثلا یک شخص ماده در اردو لیکایی کرده یک دو دانه دوست از مور کسته پریشان کرده مثلا یک دانش کسته مور کسته میسیج کرده که مطلب بینیر بخوانین ده اینچ کسته شما وش منن که چیزام کسته دو دانه قوما کسته کوشش کرده که مطلب جواب از کسته بده مطلب یک ریاکشنی قوما کسته از طرف از ما می چیز را کسته نمیخوایم که باشه مثلا مور ریاکتیو نباشی از اینکه مطلب گو کس د خلاف از مو گو گپ دی باز مون بالشنی ریاکشن شو کنی تاکه مطلب مو ریزه اعتراض که اونا در یگو ریزه گپ یگو پریشان گویی از نه یگو تعصبات از نه ام اهم جور کنی هم اور موثر جور کنی برای زو کسته بلند گوش خود مقابل از مو مطلب کسته چیکار میتونی اینی گپ کسته ما میخواستم بگم اول باری توخ کنی که مطلب یه چیزه تاکه مطلب نشنه که شما چیزن خب منی پوره مطلب می دو پوست زی که ما خواندم منی زی کسته یک کستام کټه اعتراض ازی بله شناختی مذهبی آزر است این موقع که مثلا کسته شیعت کسته دورنگ کسته شناخت داره یک کسته شناختی برصغیر والا داره اونا شناختی که مطلب در اندیا است
و اورمو تمامی از خبر است. شناخت که در ایندیا است، اسلامی که در ایندیا آماده بود، خو خودشون خبرن که اون چی که یک زمان اول اینجا بودیزم بوده، مطلب پنجاب سین اینا که افغانستان خود افغانستان هزارجات خودش مرکز اسلام کتا بودایش که مثال اینجا بودیزم بوده و علاوه بودیزم که اینجا هندویزم بوده. امزو خاطر وقتی که اسلام که اینجا آماده و چرا که طرف ایندیا که کم از خودی مرکزی اسلام که کم دورتر بوده، امزو خاطر رنگ هندویزم که منیزو دامیننت است. امزو خاطر وقتی که شیعت رنج که مایه مطلب شما جواد نخویرم گفت گوش کنین شیعت ده اینج که است موستلی هندوانه اکسپکت که است برملا است زیادتر است دمانیش که است شیعت والا رنگش بسیار کم است. مثلا اگر نه تعزیه که است جرم نه، فرمثال که است اگر زلجنا که است دمانیش که است جرم نه، فرمثال هر رنگ تشبیهات که نه که است منیش جرم نه، یا مطلب چیزی که منیش زیاد منه زیادتر کسته هندوانه کسته ده منیزو رنگش زیاد است. الان که آزرم کسته بودیزم کسته منی ایریش بوده، لیکن چرا که اونا کسته انترکشن از نا کلوز بوده، قد مرکزی اسلام کسته ده تروی ایران کسته، همزو خاطر کسته اونا اوریجینال مذهب را کسته موتر که دمزو صورت که بوده اسلام را دمزو صورت کسته زیادتر است. همزو خاطر چیزا که است شیعتی که آزرا فالو منه شیعت که است که در ایران فالو میشه، در عراق فالو میشه، اینا که است مثلا در عربی ملکا در اوریجینال جگهش که از اون جاگه که آمادت اونا خامخا قد بر صغیر که است کامنت مختلف است. این مرتکه که است در اینج که است در چی اینج است که آزرا که است چرا مثلی بر صغیر وری نموشه و ای که است قد شناخت از مو که است مختلف است و ای که است قد سیاسی تصورات از مو چیز است. سیاسی تصور از نه مطلبی تر است که آزرا که در کویت است و باید که است شناخت قومی خود گم کنه دیسپیر کنه اصل گوی اینه که است میخواه بگه و باید که است باید ریزه سب ترایبی بلوچا که است جور شنه اصل گب اینر که است اونا میخواه همون که افغانات رو کوشش کنه که آزرا شناخت آزرا ولی قومیت خود پس شن شما یک دانه سب ترایب اوغو جور شن همزو خاطر اونا آزرا گورم که شما افغان همزو خاطر مود زیبی اعتبار مونگی نه آزرا بشک هر چی قصد که آبادیش کم است ریزه باشه باید که است از خود یک جدا قوم از خود یک جدا ثقافت در از خود یک جدا شناخت در و در یک نسل پرستانه ولا ایریا کسته که یک نسل پرستانه ولا چیز است که تو بخوای شناخت یک قوم را چیزی قوم را ختم کنی صرف از خاطر اینکه یک قوم کسته در کدام ایریا میتونه باشه یک قوم میتونه من یک پروژه دهات باشه توتال تعداد از اون میتونه 50 نفر باشه 100 نفر باشه استیل میتونه یک دانه قوم باشه از خود یک شناخت داشته باشه او حقش است در نوع یک انسان بنیادی حقش است. لیکن اینجا مردم است ایریز مو خود خبری که اینجا که است یک کلچرال فالت لاین مو است و اینجا تمامی قوما که است تقریبا می اتمپت که است نامونه چیزا که است که مطابق ریزه هر قوم که اونا توخ کنه که یارم از مگه کم زورتر ریزه تر است ما کوشش کنم که میره نسل چی ختم کنم قومش ختم کنم کلچرش ختم کنم ثقافت که است ختم کنم مطلب یگینی گپ و دویم گپ که است منی دیونیس که مگه آزرا که است آبادیش این قدر ریزه قدر کٹ کوچه مطلب در ریزه محله بلوچا که است مگه این قدر ریزه در چیزا که است مطلب ما که وقتی که بلوچار که میزم ما نمیگم که مطلب این شخص که است بلوچ قوم را ریپرزنت نه یک فرد است که مطلب متاثر است از یک نسل پرستانه ولا خیالات که است و زو مطلب که پوره آبادی از قدر یک کٹ کوچه هم نمیشه مطلب قدر یک دانه محله که است نمیشه. لیکن در بدلی از او که است او که مگه آزرگو که است چرا که است صرف کاروبار که منه زمین والا کاروبار که منه صرف منی قوم مسخوت خو منه چرا که است ورنگی افغانا ورنه منه افغانام که است تمام کلان تجارت زمین که دمنی کویتا مشور که است او منه لیکن او قد بلوچم دیلینگ منه او قد پنجابی هم دیلینگ منه او قد دیگه قومام که است لیکن آزرا صرف منی یک چیز یک منه علی از پیشنه 20 سال را که است آزرگو که است در او جیغ زدره که مطلب مورا
کاروبارا را محدود کردن. مورس منی 2058 مریابات کست مو منی 2 نسب جیل جور شده. اقتصادی طور پر مور کٹ شده. از منی شهر کست مو کٹ شده. مو کست قد شهر نه کاروبار میتنه، نه کست مو قد زور رفت آمد میتنه، نه کست مو اونجا بازی میتنه. یعنی 20 سال کست از هر لحاظ کست آزر کست محدود کرده. دمنی چیز ده جایزی که مثلا بگه یار امی که آزر درو از نمیتونه کست او بوره زمین کست برای اوغو سودا کنه، یا فر مثال کست گاڑی د اوغو سودا کنه، یا د پنجابی سودا کنه، د سیندی سودا کنه، د دیگه سودا کنه. اوپن کاروبار نمیتونه از خاطر ازی که اینا پیشنه 20 سال امیتر شدن ایر کست قصدن یک چیزی که بلی آزره که ظلم آزره کست او این دینوان یک سازش کست میخواه کست انشو توخ مگازرگو کست صرف منی خود کاروبار نچر که نمیخواه ریخ کست پیلا کنه. یک مظلومیت، یک اکسپکتی که دبلی آزره عنوان ظلم شده، دبلیش جبر شده در عنوان پیشنه 20 سال رکست او رکست دبلی چیزن. و دیوم گپ میگه که منی مای چند مای محرم آزرگو آبادیش بسیار ریزه، لیکن از خاطر زو کست پورا آبادی کویتا دیسترب میشه. پورا آبادی کویتا کست مطابق ویکیپیدیا کست 1 میلیون. مطلب 1 میلیون کست آبادی یعنی مطلب دالک از دالک کرده کم زیادتر کست آبادی پوره کویتا است. شما اندازه دین که یک شهری که توتل آبادیش کست 1 میلیون، توتل آبادی زو کست از دالک کم زیاد است. مسائل زو کست پورا سال مسائلی ترافیک داره، پورا سال مسائلی چیزه داره، نه سیوریج والا مسئله در آوای نالیش کست برو بدن شو. پورا سال کست مسئله بجلی داره، پورا سال کست هسپیتالایش کست سهولیات کست برای مریضا کست نمیتنه، صرف نمیتنه مریض صرف نمیتنه. مسئله هاوسینگ د پورا سال است، د پورا جایاش است. یعنی یک شهر فول ریزی رنگی کویتوری که یقین کو مطلب یک شهرک آدم گفته میتنه د زیلیاس کست د زو استیج که یک دزیر ریزر لیول شهر توتل قد آبادی که نه مسئله سیوریج خال میتنه، نه مسئله ترانسپورت خال میتنه، نه مسئله خوراک چیزه، مثلا می که آو خوردنی چیزه، مسئله آو خوردنی خ نمیتنه، مسئله می که سوزی کشنه قداو پیخانه قداو نالی کشنه اون مسئله خور کست حل نمیتنه. مسئله صحت خور درو حل نمیتنه. مردم کست اسپیتالا بور تمام مردم کست در بدر اگر آزرا آبادیش کم، اگر آزرا در بدر میشه خوار میشه منی اسپیتالا کست ازو که زیاد اوغو میشه، ازو که زیاد بلوچ میشه چیزه کست. مسئله تعلیم مو تمام خاص طور پر های لیول ایژوکیشن کسته، های ایژوکیشن کسته تمامی خبر کی سیچویشن کسته، این امن و امان والا مسئله کسته. خب سپورتس والا مسئله، تفریحی مقامات والا مسئله. مثلا شما مره یگو اکسپکت شهر کویتا رو بگین که منیزو کسته انتظامیه شهر کویتا یا حکومت بلوچستان کسته یا حکومت پاکستان هر کدام شما مگین کسته یگو مسئله حل کرده باشه، یگو شما ایدیال بگین یار مو یک ترانسپورت داره که دمنی پوری پاکستان کسته مدل است که دیگه پاش چیزه کنه، یا مو یک هلت سیستم داره که ریزه شهر ملک هلت تو هلت سیستم داره که مردم از کراچی برای علاج مای، مردم از اسلام آباد برای علاج مای، مردم بخیز دیگه ملک برای علاج مای. یا مو تعلیمی نظام داره، یا مو تر سڑکا داره قدم مو ترانسپورت مسئله حل کرده. یا فر مثال کسته مو باین فول موریزه شهرهای توخ کنین که پارکایز مور توخ کنین مردم برای تفریح دیگه چیزا کسته برای شما. یا فر مثال کسته سپورتس والا چیزا توخ کن. تو مسئله ترسته که این شهر گمبیر مسائل کسته در اردو که محمدی داره از هر انگل که شما کسته برایسی توقن، لیکن تمام بلیم را منه چند روز محرم رو کسته در گردواز را نخته در جایزی که مثلا مسائل ترانسپورت را کسته نشو بدن، مسائل ترافیک را کسته نشو بدن در پوره دنیا کسته موشه ترافیک والا مطلب جلسه موشه جلوس موشه کتا کتا چیزا موشه، مردم آلترنیتیو روٹس داره، مردم آلترنیتیو چیزا کسته داره. خود دیگه بد انتظامی را ناکامی چیزار کسته تو پورش کسته مبری برای یک دره کمیونیتی، برای یک مردم که خود گفته خودشون کسته آبادیش قدر یک ریزه محله کسته نموشه شما کسته برای زو کسته بلیم منه. خب مطلب این یک گواه بود که مطلب منیزی کسته بوی نسل پرستانه میماد، یک بوی چیزا میماد دور کسته اینا کسته میخوای کور کنار دفعه که اینا ازرار تو خیال نکه ازرار کسته اینجا ده حالی گو دنه سازیش است که خدا گو کتا کتا پلینینگ نالان که خبر نیست که ازرار گو کسته از کدام مسائل و کدام چیزا کسته خودون چی مای و بعض چیزا کسته در پای چیزی کسته ما تو کردم که نسیم جاوید کوشش کرد که دوباره
हिस्ट्री از ایریا را کسته درباره ازو کسته گپ ده که مطلب ای ایریا جغرافیکلی کسته تعلق شی قد خراسان بوده یه همیشه کسته تای دیست ایران منده تا انفلوئنس حقیقتی است که کویتا خو ابعید نبوده اگزیستد نمکده من هیستری کسته یگو فول ریزه دیهات وری کسته بوده امپورتنت شهرها که دزی ایریا بوده و کسته هرات است نزدیک از شهرها کسته و قندار است و ای ایریا کسته همیشه و می کویتا انکلودینگ کسته تا گوادر اینا کسته همیشه تای انفلوئنسی کسته ایران همیشه منده تا پیشی انگریزا را کسته و بزبط که مغولا آماده ده به زمین شکسته ای ایریا همیشه دست مشده ما بین مغول و ما بین ایران کسته امزو خاطر کسته ازره منی هاردو اکسپکت کسته همیشه کسته پارت لشکر اسنا کسته بوده از قدیم زمانه کسته و همیشه ازره اینچی کسته دزی ایریا رفت آمد داشتن آمادن لشکرکشی کردن آمادن رفتن آمادن یکی آبادی ازره ریسنتلی منی 200 سال که شرینک کرده و علیده گپ است. خب ما ذکر ازیر کرده واپس مورد اولی تاپیک خو کسته خو چی تعلق داره دزو تاپیک ما گفتم که مطلب شما کسته وقتی که تایم خوربلی سپیندن مطلب هزارا آورز خوره سپیندن برزی که گو سکیلز را دیولپ کن یکو دیگری بگیرین یکو چیزا بگیرین آیا جج کدوی زو کسته صرف دمانی ازی که مرا چقدر مانیتری ریترن میده سوشل استیتس میده آیا مو کافی است یا نه اور کسته مو امپیکت شده ولی معاشرم کسته مو توخ کنیم. خب ما ای شخص را کسته یک پریشان گویشیر کسته برای شما از خاطر ازی وردم که چرکی منی معاشره ازره همیشه ای اکسپیکت بسیار زیاد زور دادم که فر مثال اگر ما این قضا سکولینگ کدم ما دا کدم یه مرا چقدر پیسه میده یه ما ازی کسته چقدر سوشل استیتس میگرم. خب چیگه مطلب ذاتی و طور پر صحیح مطلب صحیح تصوری کامیابی است بس او چیزایی که مطلب مور مانیتری ریترن نمیده ولی ازو کسته مو نار کسته ایگنور منی. خب و یم صحیح است مطلب دینوان یک ذاتی فرد کسته ما مطلب خلاف از اینی استم لیکن نقصان از اینی مشه. خب که فول ریزی آدم فول گمنام آدم فول پریشان حال آدم که مطلب واقعی یک تینکر یک سودو انتلیکچوالز تایپ یک سودو تایپ رایتر است یک جعلی والا کسته چیز است اونا هم کسته شمور میتونه ایز قوم پریشان کنه فول همزو خاطر کسته تجویز از مایی است که بیشک لکایی وری چیز بیشک آرت وری چیز بیشک هنر وری چیز بیشک مثلا ساینس وری چیز شمور مانیتری ریترن یا سوشل استیتس نمیده لیکن کم سے کم امونایشم که فاینانشلی استیبل استن یا امتا دزی پوزیشن استن زنین کوشش کن که طرف لکایی باین کوشش کن که خوب رایتر جورشن کوشش کن که خوب رایتر خاص طور پر 20 سال پیشنه 20 سال که بلی حضرت تارگت کلینگ شده ما می گبر شاید چند دفعه ریپیت کردم که این بسیار امپورتنت که قصه های از نبرو بدرشن اگر قصه های از نبرو بدرشت این تر آوازا که شما درو ما پر قوم شمور کسته درو من یک دنه چند لاین کسته بلیم منا و سازش منا آوازا از نا کسته دوب مشه اینا کسته ریشنل چی گم مشه اینا کسته خلاف شما گبزده نمیتن نمزو خاطر باید ای تیم کسته می 20 سال که منی تارگت کلینگ شده که منی زی کسته 30,000 زیاد آزره شهید شده مطابق قادرگو 8,000 زیاد زخمی داده مترفتاد 80,000 آدم کسته مهاجر شده رفتن قصه های از نا کسته باید ای تیم در صورت صدها کتاب کسته باید برودم شد از اینچ کسته هزارها استوری کسته باید لکایی مشد در اردو در انگلیش در فارسی باید بلیزی پابلیکیشن شد هزارها آورزی ویدیو بلی استوریا از نا کسته باید جورم شد اگر جورم شد ایتا پروپاگاندا کسته خلاف شنم شد ویلیو ازو شاید مانیتری نباشه فرم سال کسته شما یک دانه کتاب برای قصه از رو گولی کاین یک ویدیو که برای چون چند نفر شاید توخ کنه چند نفر شاید شما رو بخانه شاید تایم شما برای ازو بوره پیسه شما برای ازو کسته بوره انرژی شما برایش بوره لیکن یقین که او فایده ازو ویلیو ازو این است که شما قوم خور پروتکت از هان دیگه مردم که دمونی برای شما تعصب است قد شما که نفرت است و نفرت مذهبی و نفرت قومی که است باشه حتی که اونایی که هم مسلک شما است شماش کردن که مردمایی که
متى ما ایران نرفتم لیکن ما از رو بار میرم که یار که مو از راسته الان که هم مسلک شسته الان که موجودش پوری مردم به خاطر ایران شمار بلیم لیکن اون چی کسته نسل پرستانه ولا تعصبات قد از رو کسته همون جمع میشه. پس تمام از این چیزا کسته شما تو کن اگر شما واقعی میخواین خدمت قوم کن متى ویلیو کو چیزا کامیابی کو چیزا منی جو کسته میخواین تو کنین اینی رم تو کن که فرض اگر شما آورز کردن چون اسپین تایم شما اسپین میشه انرژی شما اسپین میشه اسکیل شما اسپین میشه پیسه شما برای جو کسته مورا اگر د بدلش شما را اپریشیشن ملاو نمیشه شما سوشال استیتس ملاو نمیشه پیسه اگر چی ملاو نمیشه لیکن شما یقین کن برای پروتکشن قوم خو چیزا من از خاطر اینکه شما اذهان دیگه کسر کسته شما بدلیم اذهان ایرانیار بدلین بلوچ و سندی و پنجابی و انگلیس و هر کسی که مطلب گرد برچم میشه شما میتون نفرتار خلافی قوم کنن دوستیار کسته شما برای شما چیزا کنن همزو خاطر این تمام چیزا از خاطر است که کلچری از بسیار لاغر بسیار کمزور از خاطر ازی که برای حاضره برای نو نسل از مو مانیتری ریترن سوشل استیتس معیار کامیابی است ویلیو یک کار که مطلب ازو قوم تو پروتکت میشه کلچر شی فربا میشه کلچر شی اترکتیو میشه کلچرل شی ریزیلینت جور میشه ازو اذهان دیگه مردم دوباره حضرت چینج میشه نفرتای دیگه کینه های دیگه کس دوباره حضرت کم میشه از اون موچزنی امی شخص که شما درو میگردین الان که دوباره گبی دوره بلوچ کب میزنه گبی کویتر کبش میزنه لیکن فوتور کسته از منتور ده ولی فوتور ده ولی پروفایل فیسبوک خویشته از خاطر ازی که منتولی کایی کده نه دماغ ازت بدلی کده نه اینفلوئنس کده میخواد نشو میده نشانی استرنگت یک رایتر نشون میده اینفلوئنس یک رایتر نشون میده همز خاطر از رای پتانسیل داره هزارها دونه دختر بچی ټیلنټډ داره که خوب رایترها کسته منیش جور میشه همز خاطر کسته ما بعض کسته ذکر شروع کنم دکتر جورشن انجینیر جورشن ساینتیست جورشن پایلٹ جورشن بزنسمن جورشن هر چیز که شما میخواین مطلب جورشن برای سوشال استیتس برای مانیتری ویلیو کسته او لازمی است او اولیت ده لیکن علاوه از کوشش کن خوب رایتر هم جورشن خوب آرتیست هم جورشن تاکه شما تروی از شما قوم خور رپرزنت کن قوم خور وکالت شر کن قوم خور چیزش کن ویلیو از شما مانیتری نیه سوشال استیتس والا نیه شاید شما گو چیز لکای کن شاید چند نفر هی کسته برایشون کسته بیخانه زیاد برایشون کسته چیزا نکنه لیکن از دل میدان نشن بفهمین که اگر شما زین چند نفر بدلی میتونین چند نفر منین ویلیو زو برای قومشون و وقتی قومشون میفوزه قومشون چیز است یقین کن اولادش شما منیمزو قوم زندگی نن اولادش منیمزو قوم مارسینه منیمزو قوم کاربار نه قدمزو قوم رفت آمد نه دوستی هایش است شما برای قوم خود صرف نه شما برای اولادای خم من شما برای خودون خم کسته من خب یعنی چیزا کسته ما سمرایز کسته مگم سمری است در جایزی که شما اوناد که پریشان گویی تعصبات خلاف از بسیار زیاد یقین که گرد برد کسته تو زمانی افغانها کسته تو میتونی هر روز ما توییتر واس کنم هر روز ما فیسبوک واس کنم از مولا گرفته انتلیکچوال شی گرفته از تکنیکال آدمایش گرفته تا عام آدمایش خلاف از گفتاری اگر ما کوشش کنیم جوابای نار برم نمون برای دیگه هیچ کار مو تایم نداره اسپین نم و فالتو اونا را کسته ویلیدیتی میده پوینت از نار اونا را اهمیت میده برای در مقابل زو ما چیزی از ما است که ما در جایی که جواب زور بدم ما کست خود ما استوری از خود خور لکای کردم از آزر ما استوری ذاتی از خود خور لکای کردم اونایی که برای این قربان شدن شهیدای شرکت زخمیای شرکت او مردمایی که دیگر رنگ هر رنگ که متاثر شدن اونا را کست لکای کردن در اردو لکای کردن در انگلیش لکای کردن خوب استوری لکای کردن زبردست در بهترین انداز کست لکای کردن انالیسیس خودون خود بدین پرسپکتیو از خود خود کسته از شهر کویتا بدین از بامیان بدین از کابل بدین از هرات بدین از اون شهر شما زندگی منین بدین درباره دنیا بدین مسائل دنیا کسته دربارهش لکایی کن در نظر از ما کسته در جایزی که جوابی او آدمایی که نفرت پیلاونه پریشان هستن برای جواب از نار بدین در نظر از ما که شما مسائلی قوم خود خور کنین استوری از خود قوم بدین نریتیو از خود بدین درباره دنیا درباره هر چیز که است امپورتنت ای که است یک بهتر چیز است و دویم گبی است کریر که چیز منین کار که چیز منین اسکیل سیت چیز منین
علاوه مانیتری ویلیو و سوشل استیتس ایرم توقن که امزی آیا امپیکت ازی قوم از مو پروتکت موشه، انسانیت پروتکت موشه، حیوانات پروتکت موشه، انوایرمنت موشه، می ارت می چیزا که مو داره می موشه، آیا مو برای فیوچر انسان هم کسی گو کنتریبیوشن میتونه داشته باشه نداشته باشه. گپ دور دراز شد من یزی کلو ریپیتیشن بود مجبور بودم ریپیت کنم از خاطر ازی که ما استرس کنم که یار امی گپ امپورتنت است. در آینده ویدیو که ما درباره گو اکسپکت دیگه کامیابی که گپ میزنم، لیکن ما دوباره میگم که ما کوشش کنم که یک چیزی که ما امپورتنت خیال امور ما ریپیت کنم و ریپیتیشن مقصد چی است که ما بگم که یار امی گپ اهم است ولی امزی توجه کنیم. خب وقت شما دو دراز گفتم، وقت شما گرفتم، برای از معذرت میخوایم. امیدوارم که شما یک چیز یاد گرفته تنسته باشین. تشکر، روزشون خوش.